وطن را لانه ویرانی او را خانه دهقان. در دنیا از همه در ملتی که برای دنیا به حضور ملت تاجیک یگان وقت حضورش برای یگان ملت رسیدگی نیست. امروز فریدون ما اومدیم یک جا دستگیری کردیم. اونهایی که در زیر نوارها ما را گپی سخت زدن امروز همه برادر سر ما را بالا کرد. در تاریخ ملت تاجیک فقط از داخل خودش شطح خوردگی بیرون نیست. به همین خاطر برای سر ملت تاجیک بلند کردن، سر این برادرای ما را بلند کردن. فریدون جان هزار رحمت کلام. بچه‌های تاجیکستان رحمت کلام همجا آمدن ما را دستگیر میکنن. Спасибо вам большое. Мне было слышно ваша поддержка. Эмомали Шарибузи Рахмона и мэр города Душанбе Рустам Эмомали, Юлдорзада Олимбек раис. Спасибо вам за поддержку, за все. همین خاطر در همین جا آمدیم یک بار شاهدیان گشتیم که در حقیقت همین تاجیکا کو به آزارن. دل خود دولت روی دنیا ورزشگرش میبره دستگیری میکنه. اصلا آفرین به ملت تاجیک. این معلوم است که همین مادر تاجیک فقط شیرمردی به آزار تولد میکنه. تاجیکستان همیشه به پیش بچه های مهاجر در نام تاجان که ما در باور کرد اومد صحنه را پر کرد. یک بار دیگر ما دکزت کردیم که یعنی که ما بی هر جای دکی ما باشیم بچه های شیرمردا قطعی بچه‌ای که ای انگلیا از امریکا از لاتویا از دیگر ترکیه دیگرها که گفتن ما تماشاتون میکنیم رحمت کلان نمی آمد برای شما دوستان عزیز ملت تاجیک ملت بنانگ بناموس. خیلی ممنونم از مردم تاجیکستان که تو سالم مونم و به من روحیه دادن. دم همتون گرم. در یگام جای جهان چنین تو رو دستگیری کردن بخص از ایران. خیلی دوست داشتم مردم تاجیک و مردم ایران که تو سالم بودن. ممنونم. خیلی ورزش‌ها بشوه دعوت کنم و دل خود دولت روی دنیا باشه ان شاء الله در اشتراک میکنیم به خاطر ملت تاجیک مساعده جان. دکتر اولش هم بچه‌ها دم که الله برکت بده. بعدم گفتنی هستم که الله شاید که به خاطر نمی بگیم سکتور یا که یک تشکیلات یک گوشه تاجیکا ساختیم در بایا این دیگه بایا که ما هم خیلی میگذارم در بایا که سعدی جان بود. بعد این دکتران آوردیم رحمت خدا خوش اومده. این سپورت برد باخ از جانب خدا است. یک چیزی که اینجا ناموس فروخته نمیشه. کسی میگه وای در این رینگ نبود اینجا یگان چی میگن سمت کخری نمیوید و یارم ماش میکنن سپر میکنه با خاطر خوش اومده رحمت خدا برادرم هسته بخشید یا یگان تفاس بلند گفته باشیم جواب نگفته باشیم سپورت ما هم حرکت میکنیم که چیکار کنیم به خاطر خدا به خاطر مسلمانا بعدم به خاطر وطن عزیز پرچمی عزیز الله برکتون یک کسان جان. تشکر زیاد شهرمردان میدانزیب تاجیکستان با ننگ و با ناموس همه شما رو ما دوست می‌داریم که شما در شهر مهاجرت کار و فعالیت میکنید. چقدر که شما عذاب میکشید ما با خدا درک میکنیم. خدا جان هم وقت عمری دراز بده همه شما در بای به دولت چه بریم وطن آباد کنین. آفرین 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 ورزشگران آفرین ورزشگران فد و ظفر بیارن فد و ظفر بیاره برای تاجیکستان برای تاجیکستان تاجیکستان یگانه تاجیکستان یگانه دنیا همه میدانه دنیا همه میدانه ما تاجیکی تاج داره ما تاجیکی تاج داره ما ننگ و ناموس داره ما ننگ ناموس داره تاجیکستان بپش او بچه های تاجیک سر ما را در این جای گوشه دنیا خم نکن فقط سر بلند باشه دمه دوست دارم این وطن را لحظه های ننگ او را چهره خشمیده یا جنگ او را صلح او را جنگ او را سرگذشت زنده جاوید با فرهنگ او را. سلام علیکم دوستان عزیز نوابسته از آن که روز که افشین امروز 10 برابر سکتر تاجیکا آمدگه نه که ما امروز بچه های تاجیک برای دستگیری فریدون جان آمدگن ما تماشا کنیم ما را تبال ماننی هستن صدی بله ما باوری کامل داریم از شهرمرد میدانزیب تاجیک فریدون جان عادل باوری کامل داریم که غلبه را به دست میاره انشاءالله. غلبه را به دست پا
چمپیونات آینده انشالله انتظار باشه در تماشا میکنید